سلام، خوش اومدید به کانال یوتیوب من. امروز قراره با هم آموزش پایه رو شروع کنیم برای کسایی که حتی قلاب بافی اصلا بلد نیستن، تا حالا قلاب دستشون نگرفته. امیدوارم که از این ویدیو لذت ببرید. کامنت، لایک، سابسکرایب، اینا همه یادتون نره. انتقاد، پیشنهاد همه رو میخونم. لطفاً حتما برام نظراتتون رو شیر کنید. خب میخوام بهتون بگم که چیا نیاز دارید اصلا برای شروع قلاب بافی. خیلی قیمتی نیستن وسایل قلاب بافی بجز کانوا که اونم بستگی به خودتون داره که مثلا کانوای ایرانی بگیرید، خارجی بگیرید، کاملا بستگی به خودتون داره. اولین چیزی که نیاز دارید سوزن هستش که من بیشتر از این فلزیه استفاده میکنم که خیلی کم دیدم راستش تو بازار، اما شما اگه نتونستین از این پیدا کنین میتونین از سوزنهای پلاستیکی که خیلی زیاد توی بازار هستش و ارزون تر هست استفاده کنین. از این نشانه‌گرها میتونین استفاده کنین و این نشانه‌گرها اگه نداشتید میتونید از سنجاق قفلی هم استفاده کنید، ولی چون این نشانه‌گرها پلاستیکی و سرشون تیز نیست، راحت تر استفاده ازشون برای کانوا. مثلا داخل کانوا نمیره ریش بشه. بعدی به قیچی نیاز دارید و بعدش هم به قلاب نیاز دارید که حالا در ادامه بهتون میگم که برای هر کانوا چه قلابی احتیاج دارید. ما به کانوای احتیاج داریم برای عروسک بافی که زیبایی کارمون رو افزایش بده دیگه. حالا این کانوا چه ویژگی هایی داره؟ اول از همه که نباید پرز داشته باشه و دوم این که نازک باشه تا زیبایی کار ما رو افزایش بده. حالا من به شخصه از کانوای ترک یارنارت جینز استفاده میکنم که خیلی رنگ بندی داره و واقعا عالیه برای این که شما بخواید عروسک بافی باهاش بکنید. اما امروز از چلسی میخوام استفاده کنم تا شما راحت تر آموزش رو ببینید. چلسی حالا برای بافت کلوفتر مثلا لباس و اینا هستش و اصلا به درد عروسک بافی نمیخوره. شما حتی اگه بخواید این دوتا کانوا رو با هم دیگه مقایسه کنید خیلی راحت میفهمید که کانوای چلسی پرز داره ولی یارنارت جینز پرز خیلی کمی داره، نرمتر هستش نسبت به کانوای چلسی و نازکتر هست و برای استفاده از کانوای مثل چلسی قلاب بزرگتری نیاز داریم، اما برای یارنارت جینز قلابمون باید کوچیک‌تر باشه. حالا ما برای کانوای یارنارت جینز از چه شماره استفاده می‌کنیم؟ اگه می‌خواید قلاب ایرانی بخرید از شماره 2 باید استفاده کنید، اما قلاب ژاپنی تولیپ باید از شماره 2.5 استفاده بکنید. شما برای اون اول کار همون ایرانی‌ها رو بخرید. من حتی تا 2 سال اول کارم فقط از قلابای ایرانی استفاده می‌کردم، اما خب یه سری مشکلات داشت دیگه. مثلا این که قلاب ایرانی زود بدنش کج میشه، مثلا این قلابی که الان دارم نشونتون میبینین کاملا کج شده، یا مثلا اون بدنه یه فلزیش، حالا نمیدونم فلزیه واقعا یا چیه، حالت خشمی افتاد روش، یا مثلا از خود اون ژله‌ایش در می اومد کلا. ولی خب به نظر من کارتون خیلی راحت راه میندازه و از همین شماره 2 استفاده بکنید برای شروع کارتون. حالا اگه خواستید تولیپ بخرید اشتباه منو نکنید، شماره 2.5 تولیپ برابری میکنه با 2 ایرانی. یا کنید من 2 رو خریدم و خیلی نازک‌تر بود و اصلا کانوای یارنارت رو نمیگرفت به خودش که بخوام ببافم و این اشتباه من نکنید دیگه و تولیپ 2.5 بخرید. اگه هدف شما بافتن شال گردن باشه یا مثلا لباس و اینا، با چلسی بخواید ببافید چون کانوای کلوفتری هستش باید از قلاب بزرگتری استفاده بکنید. من برای بافتن با چلسی از قلاب 4 استفاده میکنم و شما میتونید حتی از قلاب 3.5 هم استفاده بکنید. حالا نگاه نکنید که اینقدر قلابم کثیفه، خیلی ازش استفاده کردم که این شکلی شده.
حالا چه اتفاقی میفته اگه که از قلاب بزرگتری برای کانوای نازکتری استفاده کنیم؟ کار شما در نهایت یکم حالت شل میشه، مثلا اون سوراخ‌ها، اون حلقه ها یه ذره بزرگتر نشون داده میشه، ولی با قلاب کوچکتر، کانوای بزرگتر اصلا شدنی نیستش. واقعا خودتون امتحان کنید میفهم. نکته‌ای که هست اینه که روی بعضی از کانواها می نویسن که از قلاب یا میل چند استفاده بکنید. مثلا چلسی اینجا زده بود 3.5 بودش و برای یارنارت جینز گفته که شما میتونید از قلاب 3.5 و میل 3.5 استفاده بکنید، ولی از نظر من همون 2.5 تولیپ عالیه. خب بریم که شروع بکنیم. اول کانواتون رو در بیارید. من برای چلسی دارم از قلاب 3.5 استفاده میکنم. برای گرفتن کانوا شما یک دور باید دور انگشت کوچیک کانواتون رو بپیچید و 2 دور انگشت اشارتون و بعد با انگشت شست اضافه کانوا رو بگیرید. نگاه کنید، یک دور انگشت کوچیک برای اینکه بتونید کانواتون رو ثابت نگه دارید و 2 دور انگشت اشارتون میپیچید. با انگشت شست و انگشت وسط هم کانوا رو میگیرید. بقیه کانوا رو میگیرید. انگشت کوچیک بهتون کمک میکنه که بتونین کانواتون رو از حالت شل بودن در بیارید و بتونین محکمتر ببافیدش و اینجوری کانواتون ول نیست دیگه. خب قلاب دست گرفتنم که کاری نداره دیگه، به شکل همینجوری که تو تصویر میبینید میگیریم دستم. بریم برای اسلیپ نات یا گره زدن. 2 دور انگشت اشارمون میپیچیم به این شکل و با انگشت شستمون میگیریمش. حالا کانوای عقبی رو میاریم جلو، با انگشت میگیریمش. کانوای دومی رو کلن از انگشتمون درش میاریم به این شکل و بعد انگشتمون رو میکشیم تا این سلیپ ناتمون سفت بشه. نگاه کنید، یه دور دیگه ببینید، 2 دور انگشت اشاره میپیچیم و میگیریمش. کانوای اول رو میاریم جلو، با انگشت میگیریم. کانوای دوم رو کلن از انگشتمون درش میاریم و بعد میکشیمش تا سفت بشه. حتما دقت داشته باشید این که کانواتون رو شل یا سفت بگیرید خیلی توی بافتتون تاثیر داره. حتی من بافنده با یه بافنده دیگه ممکنه که شل یا سفت بودن بافتمون متفاوت باشه، اما اون میزانی که باید شل یا سفت ببافید رو من بهتون میگم حتما. نه خیلی شل نه خیلی سفت باید باشه. ما با استفاده از انگشت اشارمون که کانوا دورش پیچیده بودیم اسلیپ ناتمون رو کوچکتر میکنیم. نگاه کنید اینجا اندازه یک سوزن باید نسبت به قلاب من فاصله داشته باشه کانوا، نه بیشتر و نه کمتر. اگه کمتر باشه که خب شما اصلا نمیتونید قلابتون رو تکون بدید توی حلقه هاتون و اگه شلم باشه که اصلا بافتتون شل در میاد دیگه. حالا برای زنجیره زدن باید چی کار کنیم؟ نیا کنید، کانوا رو روی قلاب میندازید، میگیریدش و از حلقتون ردش میکنید. باید توجه بکنید که میزان شل یا سفت بودن اون حلقه چقدر باشه. نباید خیلی شل باشه و نباید خیلی سفت باشه و اندازه یک سوراخ بسیار کوچیک باید فاصله داشته باشه. به این کار میگن چین یا زنجیره زدن. برای اینکه کانوا توی دستتون خیلی شل نشه گفتم بهتون حتما با انگشت کوچیکتون کانوا رو مهارش بکنید و حالا شروع میکنیم به زنجیره زدن. نکته دومی که باید توجه بکنیم اینه که فاصله بین کانوا یعنی انگشتمون تا قلاب نباید خیلی کم و یا خیلی زیاد باشه. این همین خودش باعث میشه که شما سفت یا شل ببافید. باید یه اندازه متعارف مثلا 3 تا انگشت برای من فاصله داره مثلا.
شروع میکنیم به زنجیره زدن. کانوا رو میگیریم و از حلقه ها ردش میکنیم. خیلی اینو تمرین کنید، هی بشکافید دوباره زنجیره بزنید، چون پایه همه کارها تقریبا همین زنجیره زدنه و خیلی مهمه. همونطور که توی ویدیو میبینید هر حلقه به شکل یه وی یا 7 هستش. بریم برای بافت سینگل کروشه یا پایه کوتاه. دقت کنید که وقتی ما میخوایم ردیفمون رو شروع بکنیم، توی هر ردیف نسبت به پایه‌ای که داریم یه دونه زنجیره یا 2 تا زنجیره یا حتی در بعضی مواقع 3 تا زنجیره باید اسکیپ کنیم، یعنی بندازیمش اصطلاحاً. مثلا برای پایه کوتاه شما فقط یه دونه زنجیره باید بندازید، یعنی ما اولی رو نمی بافیم و قلابمون رو وارد دومین حلقه‌ای که می بینیم می کنیم. به این شکل دقیقاً قلابمون رو وارد وسط اون وی هایی که بافتیم می کنیم. دقت کنید که ما سینگل کروشه 2 نوع داریم، یکیش برای عروسک بافیه و یکیش برای غیر عروسک بافیه که من هر 2 نوع رو بهتون قراره امروز آموزش بدم. برای غیر عروسک بافی ما کانوامون رو باید روی قلاب بندازیم به این شکل. زیرش نباید بیفته، باید روش بیفته. کانوا رو میگیریم به وسیله قلاب و از حلقه ردش میکنیم. الان 2 تا حلقه روی قلاب داریم. دوباره کانوا میگیریم و از هر 2 حلقه ردش میکنیم. این اولین سینگل کروشه ما غیر عروسک بافی هستش. حالا میریم تا ته این ردیف رو ما با همین سینگل کروشه ها میبافیم. به این صورت که قلاب رو وارد میکنیم، از رو کانوا رو میگیریم به وسیله قلاب و از حلقه ویمون ردش میکنیم. حالا دوباره کانوا رو به قلاب میگیریم و از هر 2 حلقه روی قلاب ردش میکنیم. این شد دومین سینگل کروشه ما. دقت کنید که دوباره اون یه سوراخ اندازه سوزنه باید بینش باشه، نه خیلی صفر ببافید و نه خیلی شروع کنید این ردیف رو تا آخر بافتن. توجه کنید که شمارش توی بافتن خیلی مهمه. شما اگه 10 تا زنجیره زدی، یه دونه رو اسکیپ کردی، یعنی 9 تا سینگل کروشه یا پایه کوتاه شما در نهایت باید داشته باشید. حتما بشمارید برای اینکه توی ردیف های بعدی یا حتی همین ردیفی که دارید میبافید سینگل کروشه هاتون کم یا زیاد نشه، چون این مشکل خیلی از بافنده هاست که میگن که آره ما مثلا بافتیم ولی ردیف اول 8 تا بود، ردیف دوم شده 7 تا. و اینم از آخرین سینگل کروشه ما توی این ردیف. نگاه کنید به این شکل. دیگه نرید تو اون یکی ببافید، اون گره‌تونه، گره‌ای که اسلیپ ناتی که اول زدید هستش. به این شکل. حالا شما فکر کنید که یه جایی این وسط ها رو اشتباه زدید و میخواید بشکافید. الان بهتون شکافتن این هم یاد میدم. نگاه کنید، خیلی آروم کانوا رو میگیرید و دونه دونه حلقه ها رو در میارید و از قبل اونجایی که مثلا خراب کردید دوباره قلاب رو وارد میکنید و شروع میکنید به ادامه بافتن. لطفاً از شکافتن نترسید، 1000 بار بشکافید و حوصله به خرج بدید حتما برای اینکه ظرافت و زیبایی کارتون چند برابر بشه. به این شکل و این ردیف تمام شد. بریم سراغ سینگل کروشی که مخصوص عروسک بافی هستش یا میشه گفت به نوعی حرفه‌ای تر هستش. برای رفتن به راند بعدی یا ردیف بعدی حتما یه دونه زنجیره میزنیم و کارمون رو برمیگردونیم، چون که ادامهش که چیزی نیستش که ببافیم، پس کار برمیگردونیم.
حالا اون یه دونه زنجیره رو دقیقاً مثل ردیف اولی که بافتیم باید اسکیپ کنیم، یعنی بندازیمش و از حلقه دوم شروع به بافتن بکنیم. نگاه کنید قلابتون رو باید این سری از زیر اون هفتی شکلی که وجود داره رد بکنید، از زیر اون وی رد میکنید. مثل ردیف اول نیستش که از یه دونش رد کنیم. خب از دوتاش هم عقلانی نبودش که رد کنیم توی ردیف اول دیگه. خب حالا بعضی جاها هستش که دستور بافت به شما میگه first loop only یا back loop only. این بک لوپ شما هست، یعنی حلقه پشتی هست. میگن مثلا توی حلقه پشتی فقط ببافید یا فقط توی حلقه جلویی ببافید که به این میگن فرانت لوپ، که اگه بهتون هیچی نگفته بودن یعنی از هر دوتاش رد بکنید و ببافید. این سینگل کروشه که الان میخوایم بهتون یاد بدم خیلی سفت‌تر و تمیزتر از سینگل کروشه قبلی هستش که بهتون یاد دادم. خودتون اگه شروع کنید به عروسک بافتن و یکم حرفه‌ای تر بشید حتما تفاوت‌هاش رو میبینید. برای شروع سینگل کروشه ما مثل راند قبلی از رو نمیگیریم، کانوا رو زیر قلاب میندازیم. نگاه کنید قشنگ زیرش میندازیم. ما سری قبلی اینجوری اصلا قلابمون رو به بالا بودش و میگرفتیم و از حلقه رد میگیریم. این سری زیر کانوا میگیریم. همین خودش توی شل صف بافتن پایا خیلی تاثیر داره. دوباره یه حلقه میگیریم از کانوامون و از هر دو تا حلقه موجود ردش میکنیم. این شد سینگل کروشه ما به سبک عروسک بافی. حالا اینو تا آخر باید ادامه بدید. نگاه کنید بعضیا از این حلقه شروع میکنن به بافت پای بعدی، در صورتی این حلقه ای بودش که خودتون همین الان بافتید. پس باید از حلقه بعدی شروع بکنیم، یعنی وی شکل بعدی. دوباره کانوا رو از زیر میگیریم و از هر دوتا ردش میکنیم. همین روند رو تا آخر ادامه بدید. همون جور که گفتم بازم تاکید میکنم که بشمارید حتما پایه هاتون رو به همون تعدادی که تو ردیف اول پایه داشتید توی ردیف دوم هم باید پایه داشته باشید. و اینکه دوباره به این دقت بکنید که شل یا صفر نبافید. همون اندازه اون سوراخ سوزنه بودش که اولش گفتم، همون اندازه رو تا انتها رعایت بکنید. بافتتون رو ادامه بدید و این هم از آخرین حلقه‌ای که باید توش ببافیم و این ردیف هم تموم شد. بریم سراغ پایه بعدی. اسم این پایه هست 7 دابل کروشه یا پایه متوسط. برای شروع این ردیف ما باید حداقل 2 تا زنجیره بزنیم. تو پایه کوتاه ما یه دونه زنجیره میزدیم، حالا این 2 تا رو اسکیپ میکنیم و قلابمون رو باید وارد 3مین حلقه بکنیم. حالا ما برای شروع پایه متوسط یه دونه کانوا اول روی قلاب میندازیم و قلاب رو وارد حلقمون میکنیم. حالا کانوا میگیریم به هر صورتی که میخواید، فرقی نمیکنه، مثل سینگل کروشه اونقدر تاثیر نداره. کانوا رو میگیریم و از حلقه اول ردش میکنیم. دوباره کانوا میگیریم و این سری از هر 3 تا حلقه ردش میکنیم. نکته‌ای که وجود داره اینه که پایه متوسط یه کوچولو از پایه کوتاه بلندتر هستش. پس شد یه دونه حلقه میگیریم، وارد وی هامون میکنیم، کانوا رو میاریم بیرون از ویمون و دوباره کانوا میگیریم و از هر 3 تا حلقه روی قلاب ردش میکنیم. همین روند رو تا انتها ادامش بدید. اگه قصد دارید که قلاب بافی رو به صورت حرفه‌ای ادامش بدین، چند تا نکته رو همین الان رعایت بکنید. یکیش اینه که اصلا قوز نکنید. درست نشستن رو موقع بافتن یاد بگیرید از همین الان، یا شونه هاتون رو بالا نندازید موقع بافتن، بالاتر از سطح بدنتون نیارید. اینا همش شاید اولش همه چی اوکی باشه ولی بعداً باعث درد میشه و آزاردهنده است. یا حتی اگه میتونید هر نیم ساعتی که میبافید یه 5 دقیقه کامل کششی انجام بدید، استراحت بکنید.
بریم سراغ پایه بلند. برای پایه بلند ما اون ابتدای کار مقدار حلقه‌ای که باید بزنیم که اسکیپ کنیم 2 الی 3 تاست، ولی من خودم همیشه 2 تا میزنم. این یکی و اینم 2 تا. کارو برمیگردونید. حالا دقیقا مثل پایه متوسط میایم یه دونه کانوا روی قلابمون میندازیم. وارد 3مین حلقه‌مون میکنیم، یه دونه میگیریم میاریم بیرون. حالا 2 تا ما کانوا رو از حلقه ها خارج میکنیم. این 2 تای اول و اینم 2 تای دوم. پایه بلند یه کوچولو دوباره بلندتر از پایه متوسط و پایه کوتاهه. پس 2 تا کانوا میگیریم و خارج میکنیم قلابمون رو. نگاه کنید، یه کانوا گرفتم روی قلاب، 2 تا خارجش کردم. اینم از آخرین پایه بلندمون به این شکل. حالا بریم سراغ یه سری از پایه ها که کمتر استفاده میشن اما خوبه که بلدشون باشید. اسم پایه اولی که میخوام بهتون یاد بدم پایه دوبله. ما برای این پایه 3 تا حلقه میزنیم. حالا این سری به جای این که ما یه دونه کانوا بگیریم دور قلاب بندازیم، 2 دور کانوا رو دور قلابمون میپیچیم. یا کنید 1 و 2. حالا قلاب رو وارد 4مین حلقه‌ای که میبینیم میکنیم. 3 تا رو اسکیپ کردیم دیگه. وارد 4می میکنیم، یه دونه کانوا میگیریم، رد میکنیم، 2 تا خارجش میکنیم. نگاه کنید، یه دونه کانوا گرفتیم، 2 تای اول، دوباره کانوا بگیرید، 2 تای دوم، دوباره کانوا بگیرید و 2 تای سوم. به این میگن پایه دوبل. پایه سوبل حالا چه شکلی هستش؟ پایه سوبل این سری ما 3 دور کانوا رو میپیچیم و دقیقا همون حرکت قبلی 2 تا خارجش میکنیم. وارد حلقه بعدیتون بکنید و دوباره 2 تا خارجش کنید. این 2 تای اول، 2 تای دوم، 2 تای سوم و 2 تای چهارم. به این میگن پایه سوبل. به انگلیسی بهش میگن، به پایه دوبل میگن تریپل کروشه و به پایه سوبل میگن دابل تریپل کروشه. بعضی وقتا توی دستور بافت گفته میشه که 5 تا دابل کروشه داخل یک حلقه بزنید. خب این یعنی چی؟ یعنی اینکه ما یه دونه میزنیم به این شکل، کانوا رو میگیریم، 2 تا خارج میکنیم، دوباره یکی دیگه میگیریم، یه دابل کروشه دوباره تو همون حلقه ای که بود. نکنین الان 2 تا توی یه دونه حلقه است. دوباره یه دابل کروشه دیگه، دوباره یه دابل کروشه دیگه و اینم آخرین دابل کروشه. حالا اگه بهتون بگن دابل کروشه نیمه کاره بزنید، همین 5 تا رو نیمه کاره بزنید چه شکلی میشه؟ نگاه کنید، ما دقیقاً عین دابل کروشه میگیریم، وارد حلقه میکنیم، 2 تای اول رو رد میکنیم اما 2 تای دوم دیگه دست نمیزنیم. دوباره کانوا میگیریم، از حلقه ردش میکنیم، 2 تای اول رو رد میکنیم، دوباره به بقیهش دست نمیزنیم. بعد این کار رو برای 5 بار تکرار میکنیم. وقتی که 5 بار تکرار کنیم روی قلابمون 6 تا حلقه میفته. 6 تا حلقه یعنی 5 تا دابل کروشه نیمه کاره شما زدید، پایه بلند نیمه کاره. یه دونه کانوا میگیریم و از تمام این 6 تا ردش میکنیم. کاربرد بابل استیچ حالا تو چیه؟ توی دست، توی چشم، توی هر جایی که یه توپلی زده باشه بیرون به کار میره. بریم برای افزایش و کاهش. برای اینکریز یا افزایش ما باید
2 تا سینگل کروشه. حالا بهتون میگن که مثلا افزایشتون سینگل کروشه هستش یا دابل کروشه، باید 2 تا از اون پایه ها رو داخل یه دونه وارد بکنی. یعنی مثل این تصویر که دیدین باید 2 تا پایه داخل یک حلقه بافته بشه. ما برای کاهش 2 نوع داریم، یکیش مخصوص عروسک بافی هستش که تمیزتره و یه مدلش هم مدل معمولی هستش. بریم اول مدل معمولیشو بهتون یاد بدم. ما قراره که 2 تا حلقه رو یه دونش بکنیم دیگه. قلاب وارد اولین حلقه بکنید، یه دونه بگیرید، وارد دومین حلقه بکنید، یه دونه کانوا بگیرید. 3 تا حلقه روی قلابتون وجود داره، یه دونه کانوا بگیرید، از 2 تاش رد بکنید، دوباره کانوا بگیرید و 2 تای دیگه رد بکنید. این کاهش پای کوتاه یا همون کاهش سینگل کروشی هست. کاهش به انگلیسی هم میشه decrease. حالا برای کاهش عروسک بافی باید چی کار بکنیم؟ نگاه کنید، فرانت لوپ، 2 تا فرانت لوپ میگیریم، یعنی حلقه های جلویی رو میگیریم. نگاه کنید، حلقه اول و از دومی دوباره حلقه جلویی رو میگیریم، کانوا رو میگیریم، از هر 2 حلقه اول رد میکنیم و دوباره کانوا میگیریم و از هر 2 حلقه دوم ردش میکنیم. بریم سراغ مهمترین مبحث برای عروسک بافی، ماجیک رینگ یا حلقه جادویی هستش. ما برای حلقه جادویی 2 دور دور انگشت اشارمون میپیچیم، 1 دور از روی انگشت وسط کانوا رو میپیچیم. یه حالت ضبطری اینجا شکل میگیره. با انگشت شستمون ادامه کانوا رو بگیریم و قلاب رو برمیداریم زیر، نگاه کنیم وسط این ضبطره قلاب رو وارد میکنیم. نگاه کنیم اینجا. حالا یه دونه حلقه میگیریم، رد میکنیم. برای اینکه ماجیک رینگمون تثبیت بشه، ثابت بمونه، یه دونه دیگه حلقه میزنیم. حالا میتونیم ماجیک رینگ رو از انگشتمون در بیاریم. توجه کنید که هر بافتی که قراره انجام بدید توی ماجیک رینگ، اون سر ول کانوا حتما باید داخل پایه هاتون قرار بگیره و نگاه کنید هر چی که میبافید باید این 2 تا کانوا توش باشن. گرد بافی خودش یه پروسه مشخصیه، یعنی به شما اول اگه بگن معمولا 6 و 5 هستش، میگن 6 تا پایه کوتاه داخل ماجیک رینگتون بزنید. خب کلن گرد بافی به این شکل هستش که شما اولین ردیفتون که همون داخل ماجیک رینگ باشه، مثلا اگه 6 تا بود، ردیف دوم باید هر 6 تا رو افزایش بدید، ردیف سوم باید یکی در میون افزایش بدید، ردیف چهارم باید 2 تا در میون افزایش بدید الی آخر. این باعث میشه همینجوری دایره‌تون بزرگ و بزرگتر بشه. بریم سراغ این که بست زدن چه شکلیه. ببینید 2 راه داریم برای اینکه ما ماجیک رینگ رو ادامه بدیم. خب راه اولش که من پیشنهاد نمی کنم برای عروسک بافی اینه که شما بیاید بست بزنید و یه زنجیره بزنید و برید ردیف بعدی. حالا بست زدن به چه شکله؟ نگاه کنید، باید قلابتون رو وارد اولین سینگل کروشه‌ای بکنید که توی ماجیک رینگ بافتی. حالا یه دونه کانوا میگیرید، از حلقه اول و دوم ردش میکنید. برای این که بریم ردیف بعدی گفتم که چون سینگل کروشه یعنی پای کوتاه داریم میزنیم، یه دونه زنجیره میزنیم میریم که ردیف بعدی رو ببافیم. اگه دابل کروشه بود باید 2 تا مثلا زنجیره میزدین یا 7 دابل کروشه بود. این بست زدنه باعث میشه که اگه توی عروسک بافی استفادهش بکنید باعث میشه که خط بیفته، یه خطی از بالا به پایین بیفته، جای بستاتون مشخص میشه. اما برای اینکه این اتفاق نیفته ما از کانتینیوس راوندز استفاده میکنیم، یعنی بدون بست زدن بافتمون رو ادامه میدیم. برای کانتینیوس راوندز شما حتما باید از نشانگر استفاده بکنید. حالا بافتش به این شکله که ما دیگه بحث نمیزنیم، همونو همینجوری به صورت گرد ادامهش میدیم و میریم جلو. این اولین سینگل کروشه. گفتم که توی ردیف دوم باید
طبق اصول گرد بافی باید توی هر حلقه 2 تا پایه بزنید، یعنی که توی هر حلقه یک افزایش انجام بدید. خب من توی حلقه اولم یه دونه رو زدم، حالا میریم که یه سینگل کروشه دیگه تو همین حلقه دوباره ببافیم. این شد یک افزایش. شما 5 تا دیگه افزایش باید انجام بدید. این یک و این دومین پایه، این دومین افزایشمون، دوباره یک و دومین پایه، سومین افزایش. همین کار رو تا آخر ادامه بدید. توی راند سوم ما یکی در میون افزایش انجام دیم، یعنی توی اولین حلقه یه دونه پایه کوتاه میبافیم، توی دومین حلقه یک افزایش انجام میدیم، یعنی 2 پایه در یک حلقه. این کار رو 5 بار دیگه باید تکرار بکنید. دقت کنید که نگاه کنید شما توی ردیف اولتون که همون ماجیک رینگتون بود 6 تا داشتید پایه، تو ردیف دوم پس 12 تا دارید و تو ردیف سوم 18 تا، تو ردیف چهارم 24 تا و الی آخر همین 6 تا 6 تا هی افزایش پیدا میکنه. این اصول گرد بافی بودش که براتون توضیح دادم. یه نکته هم در مورد شکافتن کانواتون بگم. شما اول راه سعی کنید از یک کانوای ارزون استفاده بکنید که هی بشکافید و هی ببافید، چون کانوایی که هی شکافته بشه دیگه اون کیفیت اولیه خودش رو از دست میده. امیدوارم که از آموزش ما لذت برده باشید. نظراتتون رو با هم به اشتراک بگذارید و لایک و سابسکرایب یادتون نره. خداحافظ.